بله بعضی از فقها گفتن که نماز رو باید تحت قبة حسین کامل خوند. نه هیچکی نگفته، بعضی گفتن جایز کامل خون، یعنی مخیره، یعنی میتونه کامل بخونه میتونه قصر بخونه. این منطقه‌ای که تحت قبة حسین شامل میشه خود قسمت زریم یا کل حرم؟ کل شهر کربلاست. بله این محل خلافه، بعضیا گفتن تا 25 ذراع، 25 ذراع یعنی 12 متر و نیم، نه از ذریح، از قبر طاهر صلوات الله علی الامام الحسین، از هر 4 طرف تا 12 متر و نیم اینجا. اما جماعتی هم از فقها گفتن، منم برداشتم همینه، که کل شهر کربلا انسان مخیره، کسی که مسافره نمازش رو شکسته بخونه یا تموم بخونه. وقتی که روایت میگه کربلا حرم الحسین علیه السلام، در موضوع تخییر بین قصر و تمام، و خلقت گفتن کربلا. یه وقتایی کربلا کوچیک بوده، شاید 10-20 متر اطراف ذریح بیشتر نبوده زمان قدیم، حالا کربلا بزرگ شده. موضوع کربلاست، هر قد سعه و ضیق پیدا کنه. مثل که تو روایت داره مکه حرم الله، هر قد مکه بزرگ و کوچیک بشه هر قد گفتن مکه مکه است دیگه.